آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدن. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फ़ारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फ़ारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। क्या कर रहे होंगे? तेहरान मेरे लिए बहुत खूबसूरत शहर है और खूबसूरत यादों से वाबस्ता। मैं अपने साथ फ़ारसी सीखने के बारे में कुछ सीडीज़ लाई हूँ जो यूनिवर्सिटी के ज़माने से मेरे पास हैं, और उनसे दानिश को फ़ारसी सीखने में और सिखाने में मदद मिलेगी। मैं हर मरहले में एक सबक दानिश को सिखाऊंगी। हम होटल गए और वहाँ महशीद अपने शौहर के साथ हमें लेने आई और हमें अपने साथ अपने घर ले गई। खुदा का शुक्र है कि उसने मेरा ईमेल पढ़ लिया था। हम कुछ दिन महशीद के घर रहे। मैं और महशीद तेहरान यूनिवर्सिटी में साथ पढ़े हैं। महशीद हाउसवाइफ और मोहसिन आर्किटेक्ट है। خیلی خوش اومدید. بیا سمیرا جان. بفرم آقای دانش، خیلی خوش اومدید. میاری چمدونا رو؟ آره من میارم. بفرمایید. آخه بفرمایید. بفرمایید. خیلی خوش آمدید. برو عزیزم. بفرمایید. انشالله که از اینجا خوشتون بیاد. خیلی خوش آمدید. بفرمایید. بفرمایید. خیلی خوش آمدید. بفرمایید. اینجا دیگه خونه خودتون بدونید دیگه. نه بابا این چه حرفیه میزنی خواهش. میگن مهمان حبیب خدا. بله. تا شما یه استراحت کوچولو میکنین منم میز شما آماده میکنم. بفرمایید. خیلی ممنون. زحمت کشیدید. در ضمن اینجا اتاق استراحت شماست. بفرمایید. دوست کردم. چی هم خواستین به ما بگید. مرسی. بفرمایید راحت باشید. بفرمایید. خوشمزه شده. میشه جونتون. انشالله که خوشتون بیاد. عالی شده. شما از خورش بریزین دیگه. چشم حتما. دست شما در نکنه. سمیرا جان برای سالاد. غذای قیمه یکی از اصیل‌ترین غذاهای ایرانی ها. بله. من خودم خیلی قیمه دوست دارم. ये ईरान का एक मखसूस खाना है. خیلی خوب. نوش جونه. नाम है. خب من میگم که تفریح و خنده دیگه بسه. بهتره که بریم سر آموزش زبان فارسی. آره موافقم.
بله، منم از شما خواهش میکنم اگر ممکن هستش خودتون رو با زبون ساده برای دانش معرفی کنید. اسم من محسن کیانمهر است یا من محسن کیانمهر هستم. شغل من مهندسی است یا من مهندس هستم یا شغل من مهندسی است. من همسر مهشید پناهی هستم یا مهشید پناهی همسر من است. من مهشید پناهی هستم یا اسم من مهشید پناهی است. شغل من خانه‌داری است یا من خانه‌دار هستم. من همسر محسن کیانمهر هستم یا محسن کیانمهر همسر من است. من سمیرا انورخان هستم یا اسم من سمیرا انورخان است. من همسر دانش هستم یا دانش همسر من است. من کارمند هستم یا شغل من کارمندی است. अब आपकी बारी है. حالا نوبت شماست. من دانش خان است. من دانش خان هستم. اسم من دانش خان است یا من دانش خان هستم. फिल्मकारी फिल्म बनाने वालों को क्या कहते हैं? فیلم ساز. شغل من فیلم سازی است یا من فیلم ساز هستم. آفرین، ادامه بدین. من همسر سمیرا هستم. من همسر سمیرا هستم. من همسر سمیرا هستم یا سمیرا همسر من است. آفرین. آفرین، شما خیلی باهوشید. نمره شما 20. यहाँ 20 से नंबर दिया जाता है. توی ایران نمره 20 خیلی نمره عالیه ها. ساعت 9:30. الان برنامه چتربازی دایی مرتضی رو از شبکه پخش میکنن. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. این دایی مرتضی منه. دایی مرتضی मतलब مرتضی मामू. इनके मामू हैं. دایی مرتضی افسر ارتشه. ये फौज में अफसर है. छात्र बाज मतलब पैराशूट से कूदने वाला. बुर्ज मिलाद मीला टावर
ما خیلی مزاحم شما شدیم، ما رو ببخشید. اختیار دارین، مهمان دوست خداست. ما خیلی خوشحالیم که شما به خونه ما اومدین. خیلی به ما لطف دارید. اگه موافق باشید آقا محسن اول خونه رو به شما نشون بده. منم یه سری خورده کاری دارم تو آشپزخونه. من بیام کمکتون. اصلا به اتفاق خونه رو ببین. راست میگی، پیشنهاد خوبیه. بفرمایید. میخوان اصلا از همینجا شروع کنیم. به اینجا میگن هال یا سالن یا اتاق پذیرایی. حال، سالن یا اتاق پذیرایی. آفرین خیلی خوبه. اون روبرو هم بهش میگن آشپزخانه. آشپزخانه. خیلی خوبه. بله بفهمید. اینجا میگن راهرو. بله. اینجا هم که همون اتاق استراحت شماست. اتاق استراحت. بله. بفرمایید. اینجا اتاق استراحت یا اتاق خواب شماست. بدروم. و اینجا هم سرویس دستشویی یا توالت و حمام. bathroom or toilet. خب دیگه همیشه نشون دادم، چیکار باید بکنم؟ خوب بود؟ خوشتون اومد؟ بله خیلی ممنون. خب اگر میخوای اتاق کارت هم بهشون نشون بده که به اونجا هم آشنا بشن. راست میگی، اونجا هم جالبه. بیاین اونجا رو ببینید، قشنگه. بفرمایید. خواهش می‌کنم. بفرمایید. خواهش میکنم بفرمایید. اینجا اتاق کار منه. ये इनके काम का कमरा है محسن مهندس عمرانه. और ये सिविल इंजीनियर है. سیویل انجینیر. بله. اگر دوست داری یه ذره از کارت براشون توضیح بده که با کارت آشنا بشن. آره حتما. ये इनके काम के बारे में आपको बताना चाहते हैं. خب ما 4 مدل خونه داریم. خانه، 4 किस्म के घर होते हैं. घर, آپارتمان، अपार्टमेंट, ویلا बंगला و کلبه. और झोपड़ी. کلبه جھوپڑی. جبری. خب میخواید اگر داری تصاویر رو روی تصاویر بهش قسمت آره اتفاقا دارم، رو رایانم دارم. ببینید با. خواهش. خب حیاط، پارکینگ یا گاراژ. گاراژ. آفرین. راهرو، راه پله. آفرین. اتاق نشیمن. نشیمن یا سالن. آفرین. اتاق خواب. حمام. دستشویی یا توالت. توالت. آفرین. حیاط خلوت. آشپزخانه. آفرین. پشت بام. خیلی خوب. خواهش میکنم. ماشاءالله چه باهوشه، همه رو راحت یاد میگیره. خیلی ممنون. خواهش میکنم. خب فکر کنم دیگه شما یه ذره خسته شدین. میخواین اتاقتون هم نشونتون بدیم که استراحت هم بکنید. آره. خیلی لطف می‌کنید. بریم استراحت کنیم. بفرمایید. بفرمایید بفرمایید. این تعارف ایرانی بعد من یاد بدید. بفرمایید. अरे अब इन्हीं कपड़ों के साथ बिस्तर में घुसे. चलिए उठिए. थक गए बहुत यार, थोड़ा लेटने दो. उठ जाइए जनाब. अभी ईरान में भी इतनी सख्ती करोगी क्या? अब यहाँ वहाँ में क्या फ़र्क है. इंसान जहाँ भी रहे सही उसूलों का ख्याल रखना चाहिए. चलिए उठिए. पहले नहा लीजिए, अपने मोजे धो लीजिए, उसके बाद अगर सो जाइए. चलिए उठिए. जो हुक्म सल्ला, जो हुक्म आपका.
سلام آقا فریدون. سلام آقا هوشنگ. حال شما چطور است؟ خیلی ممنون. حال شما چطور است؟ متشکرم. سلام نازنین خانوم. سلام شاهین خانوم. حال شما چطوره؟ خوب هستم. خیلی ممنون. حال شما چطوره؟ خیلی ممنون. سلام آقای اجدری. سلام آقای بیژنی. حال شما چطوره؟ خدا رو شکر خوب هستم. خیلی ممنون. حال شما چطوره؟ خوب هستم. خیلی ممنون. سلام مهسا. سلام گلناز.